سلام به شما. امروز اومدیم سراغ یه منبع خاص، قسمت 19 برنامه ریستارت ارائه شده توسط سید محمد حسینی. این قسمت یه نگاه میشه گفت قابل تأملی داره به اعمال مذهبی مثل نماز و روزه. هدفمون اینه که با هم یه بررسی دقیق تری داشته باشیم روی نکات اصلی و شاید یکم بحث برانگیزش، ببینیم چه پیامی برای شما داره. خب شروع کنیم. نکته اصلی که این منبع خیلی روش تاکید میکنه اینه که اعمال عبادی مثل نماز خوندن، روزه گرفتن توی هر دینی نیاز به یه چیزی داره به اسم اجازه. اجازه از کی؟ از یه راهنمای معنوی واقعی یا به قول خود منبع یه انسان کامل. یعنی این اجازه فقط یه چیز تشریفاتی نیست، انگار نه، انگار اصل اعتبار اون عمل به همین بستگی داره. دقیقاً. و جالبیش اینجاست که همین تأکید روی اجازه با یه انتقاد خیلی تند از تقلید همراه میشه، یعنی پیروی کورکورانه. منبع اصلا اینو قبول نداره که چون مثلا پدر و مادرمون یا آخوند محله یه کاری میکنن ما هم باید همونو انجام بدیم. حتی به داستان حضرت ابراهیم اشاره میکنه توی قرآن که چطور دین پدرانش رو زیر سوال برد. میگه هر کسی خودش باید بره دنبال حقیقت. آها، خب پس اینجا یه جورایی انگار یه تضاد هست، نه؟ از یه طرف میگه تقلید نکن، از طرف دیگه میگه باید از یه انسان کامل اجازه بگیری. یعنی این دوتا رو چطور کنار هم میذاره؟ نکنه منظورش اینه که اون راهنما رو باید خودت، یعنی با آگاهی پیداش کنی، نه اینکه از روی عادت بری دنبالش. به نظر میاد همینطوره. ببین انگار میخواد بگه اون انسان کامل کسی نیست که حالا به صورت موروثی یا اجتماعی مشخص شده باشه. نه، کسیه که خود فرد توی جستجوی شخصیش پیداش میکنه و برای که بگه عمل بدون اجازه و درک چقدر بی‌اعتباره میاد با آیه فویل للمصلین اشاره میکنه، یعنی وای بر نمازگزاران. عجب. و یه تفسیر خاصی هم میده، میگه این هشدار قرآنه به کسایی که فقط ظاهر نماز رو انجام میدن بدون اون اجازه و فهم عمیق. پس خود عمل اینطوری که این منبع میگه کافی نیست. خیلی جالبه که اینجوری تفسیر میکنه قرآن رو. خب حالا راه خروج از این وضعیت چیه به نظرش؟ راه نجات رو خب توی گرایش به عرفان و تصوف میبینه، توی پیروی از الگوهایی مثل مولوی، حافظ، سعدی. و یه ادعای بزرگتر هم داره، میگه اصلا این متون اصلی مثل قرآن، انجیل، تورات مال همین اهل تصوف بودن. واقعاً؟ بله، نه مال روحانیون رسمی یا نمیدونم مردم عادی که فقط تقلید میکنن. کلید اصلی از نظر این منبع اینه که یه چیزی در درون آدم بیدار بشه. اسمش رو گذاشته قده انسان کامل. قده انسان کامل؟ این یه چیه؟ یه چیز بیولوژیکه یا استعاره است؟ نه، بیشتر شبیه یه استعاره است. انگار یه استعداد، یه پتانسیل درونی برای فهمیدن حقیقت. مثلا مثل بلوغ که یه فرایند طبیعی است، این قده هم انگار باید توی وقتش و با راهنمایی درست فعال بشه و با آدم این قدرت رو بده که حقیقت رو مستقیم درک کنه. وگرنه اعمال دینی فقط یه تقلید سطحی باقی میمونن. برای اینکه اینو توضیح بده از مثال و داستان‌های عرفانی هم استفاده میکنه. آها، مثلا چه داستان‌هایی؟ مثلا داستان بایزید بسطامی که خب البته روایت‌هاش مختلفه، ولی یه روایت میگه وقتی دید مردم خیلی تحویلش میگیرن، برای اینکه غرورش رو بشکنه رو به نشیمنگاه الاغش نماز خوند. عجب. یا مثلا یه مثال خیلی قشنگتر، هسته خرما. میگه هسته خرما برای اینکه درخت بشه باید پوسته سفت خودش رو از تو بشکنه. اینا یعنی نماد این که باید اون قالب‌های ظاهری رو شکست و راه رو از درون پیدا کرد، نه اینکه فقط کارهای بیرونی رو تکرار کنیم. درسته. این مثال‌ها نشون میده که تحول باید از درون باشه. خب به بحث‌های کلامی یا تفسیری پیچیده‌تر هم اشاره میکنه؟ بله اتفاقاً. به خصوص درباره اون ماجرای معروف درخواست حضرت موسی برای دیدن خدا توی کوه طور و اون جواب لنترانی که یعنی هرگز مرا نخواهی دید. دقیقاً. منبع میاد نگاه چند تا عارف بزرگ رو کنار هم میذاره که عمق نگاه عرفانی رو نشون بده. مثلا میگه سعدی نگاهش اینه که خب این درخواست اصلا به اون جواب نمیارزید. حافظ یکم امیدوارانه تر انگار، میگه برو بگو ارنی خود را به من بنمایان که لااقل صدای دوست رو بشنوی. اما مولوی دیگه از همه فراتر میره، از زبون عارف میگه
ارنی کسی بگوید که تو را ندیده باشد، تو که با منی همیشه، چه ترا چه لن ترانی. وای چه بیتی! یعنی برای عارفی که به خدا رسیده دیگه اصلا درخواست دیدن معنی نداره، چون همیشه با خداست. این تفاوت نگاه ها واقعا آدم رو به فکر فرو میبره. نشون میده تفسیرها چقدر میتونن عمیق و متفاوت باشن. خب پس اگه بخوایم پیام اصلی این قسمت از ریستارت رو برای شما جمع‌بندی کنیم چی میتونیم بگیم؟ به نظرم پیام اصلی اینه: دینداری اونجور که این منبع تعریف میکنه یه مسیر خیلی شخصیه، یه مسیر تحقیقی و نیازمند پیدا کردن یه راهنمای حقیقی، همون انسان کامل. و انجام دادن ظاهری کارها، نماز خوندن، روزه گرفتن، پیروی از سنت‌ها یا حرف اکثریت بدون اینکه اون اجازه رو از راهنما گرفته باشی و بدون اون درک درونی که از فعال شدن اون قده انسان کامل میاد، نه تنها فایده نداره بلکه حتی شاید مضر هم باشه، چون ممکنه به جای اینکه آدم رشد کنه فقط نفسانیاتش تقویت بشه. و خب این نگاه مشخصه که کلی سوال جدید برای شما ایجاد میکنه. دقیقاً، یعنی منبع شما رو با این چالش بزرگ تنها میذاره. اگه راه درست، اجازه میخواد و پیدا کردن راهنما و از طرفی تقلید کورکورانه هم اشتباهه. خب پس اون هسته خرمای وجود خودمون رو چطور باید پیدا کنیم؟ چطور بشکافیمش؟ این جستجو برای حقیقت و اون راهنما، حالا چه درونی چه بیرونی، اصلا از کجا و چجوری باید شروع بشه؟ وقتی خود این جستجو هم ممکنه باز تحت تأثیر یه سری تقلیدهای پنهان باشه. این پرسشیه که به نظرم برای تأمل بیشتر برای شما باقی میمونه.